برای درست کردن سیم و کابل و اینا من اینجا از یه کیوب شروع میکنم و کارم آغاز میکنم. اینجا یه مدل مشابه حالا تیر برق اینا رو من درست کنم که اون کابلشم اوکی کنم، شیفت ای رو بزنم یه کیوب دیگه بیارم اینجا و از این ور یه خورده و از این دوپلیکیت کنم میارمش بالا توی محور وای بیارمش تا اینجا. حالا خیلی هم الان نمیخوام دقیق باشه ولی خب یه سیلندر من بیارم و شیفتی و کل اینو میتونم انتخاب کنم و یه شیفتی بزنم و بیارمش این طرف که از این ور یه کابل یه سیم بکشیم به این طرف یه خورده حالا بیشتر. خب ببینید برای اینکه من کابل اینا رو بیارم سیم کشی کنم من میتونم روی این بزنم، اورجین پوینتشم که روی اینه و شیفت اس رو بزنم و این تیری کیسر رو بیارم اینجا که الان میخوام اینو هم بزنم. ببینید از قسمت کرو من میتونم یه دونه بزیر بیارم و وارد ادیت مود بشم اینجا. البته بذارید من اینو یه خورده بود حالا بیارمش این طرف یه ذره بزرگش کنم. حالا از اینجا من دوباره شیفت اس رو میزنم و سلکت تو کرسر میزنم که به همین تیری کرسری که من انتخاب کردم وصل بشه و از این طرف هم من شیفت اس رو میزنم و تیری کرسر میارم اینجا که این یکی رو دوباره وصل کنم به این. بذارید ببینم. آره اوکیه. خب الان ما یه پوینت اینجا داریم و سه تا پوینت اینجا، درسته؟ یه ساب دیوایت هم بدم اینجا. خب ببینید من روی این وسطی میزنم، روی این ورتکس وسطی این رو از روی کیبورد میزنم. اینجا یه ویتی داره. خب همین ویت وسطی روی نیم اینا حالا 0.400 تا 0.500 باشه، اما بغلیا رو روی همین یک بزنیم. این ویت بغلیا این پوینت و این یکی خب روی صفر، این هم میذارم روی یک باشه. بعد از حالت ادیت مود میتونم خارج شم. ببینید روی این سلکت کردم و از قسمت فیزیک من یه دونه صاف بادی بهش اضافه میکنم و از قسمت گل از قسمت ستینگ اینو من افزایش میدم. خب اینو مثلا میذارم روی 10,000 تا. بعد ببینید من پلی رو که بزنم میبینید این به این حالت میفته پایین و اون فرم سیم و جاذبه رو واسه من به وجود میاره. یعنی یه بار دیگه پلی کنم این دقیقا میاد پایین. بعد روی همین میتونید کلیک کنید. بعد از قسمت همین دیتا تنظیمات مربوط به بزیر ببینید اینجا که جیومتری که هیچیه. ببینید از قسمت ببل که این روی راوند هستش اینجا ما میتونیم اون یه خورده اون ضخامت سیم رو هم افزایش بدیم. اینجا هم رزولوشن میشه خب که یه خورده بیشتر میشه. خب همین رو شما میتونید تکثیرش کنید و توی محور جی وای اینو من بیارمش اینجا و دوباره یه شیفتی میگیرم و روی این یکی من پلی رو که بزنم از اول این دقیقا اون فرم سیم و اینا رو واسه من داره. میتونید هم خودتون وارد ادیت مود بشید و از اینجا جی رو بگیرید و اینو یه خورده بکشید پایین‌تر اگه فکر میکنید که اون حالت مطلوب نداره. میتونید با همین فرمش رو هم یه خورده تغییر بدید و بالا و پایینش کنید. بذارم من برگردم اینجا و پلی رو که بزنم میبینید به این شکل این فرم رو برای من به وجود میاد. خب میریم برای این مثال دیگه که سیم کشی و کابل اینا رو انجام بدیم. این یه خورده روش متفاوت‌تر. من روی این میذارم و شیفت اس میذارم و کرسر تو سلکتور میذارم که تیردی کرسر بیاد اینجا و بذارید من اینم یه لحظه تنظیم کنم. اینو من اورجین تو جیومتری بزنم و از اینجا من میتونم شیفت ای رو بزنم و این سری از قسمت مش من میتونم یه دونه سینگل ورت بیارم و اد سینگل ورت رو بزنم اینجا. وارد ادیت مود میتونم بشم و ببینید اینه سینگل ورت من اینه. من میتونم این رو بزنم و اکسترودش کنم و این رو یه خورده بکشم. بعد برای اینکه من به اینو به این وصل کنم کرسر تو سلکتور بزنم که تیلت کرسر بیاد اینجا و از اینجا هم که روی این پوینت من زدم دوباره شیفت میزنم و سلکشن تو کرسر بزنم که این دقیقاً وصل شه به این. حالا به جای اینکه من جی رو بگیرم و بکشم میام این کار رو انجام میدم. خب اینو من دوباره وارد ادیت مود میشم، ای رو میذارم که کلش انتخاب بشه و بهش ساب دیوایت میدم. یه
یا هولوش 5 6 تا 7 تا اینا. بعد میتونم اینو یه ذره تا این قسمت ببینید اینا رو من میتونم انتخاب کنم و جی رو بگیرم یه خورده بکشم. دوباره این قسمت هم یه خورده جی رو بگیرم و بکشم. خب ببینید من این پوینت با این یکی رو من میتونم از قسمت دیتا بهش یه ورتکس گروپ بدم اینجا و ویتش که روی وینه و اینجا اساین رو بزنم و میخوام اینجا بهش پارچه بدیم. از حالت ادیت مود خارج میشم و از اینجا بهش کلوز همون فیزیک پارچه رو میدم و میام پایین و از قسمت شیپ به همون گروپی که توی قسمت دیتا بهش دادم و بهش اعمال میکنم و اینجا اگه من برگردم به عقب و پلی رو که بزنم این حالت پارچه رو میبینید یه حالت سیم و این افتاده واسه من اعمال میکنه. خب من روی این میزنم و اورجین تو جیومتری میزنم که این بیاد روی مرکز ثقلش و از قسمت مادیفایرها این که حالا کلوس هیچی از اینجا من میتونم بهش اسکین رو بهش بدم و از اینجا هم وارد ادیت مود میشم و کنترل A رو میزنم. البته A رو میزنم که کلش انتخاب بشه و کنترل A رو میزنم و این رو کوچیکش میکنم که اون فرم سیم و اینا رو واسه من داشته باشه. میتونم اینجا هم بهش اسموث رو بدم. حالا اگه پلی کنم میبینید این حالت همون سیم و کاپی کشی رو واسه من انجام میدید. میتونید بهش متریال اینا هم اضافه کنید و خیلی راحت با همین تکنیک سیم درست کنید. بچه توی روش سوم یه ادانی هستش به اسم کابلیتور. شما اینو دانلود میکنید و نصب میکنید که من نحوه نصب ادان هم بهتون گفتم. راستی من آموزش فیزیک پارچه رو توی کانال گذاشتم، لینکش رو میذارم این بالا، حتما تماشا کنید. ببینید من روی این آبجکتیو میذارم و شیفت A رو از روی کیبورد میزنم. ببینید اینجا میاد کابلیتور. از اینجا میتونید کریدیت کارت رو بزنید، میتونید درام کنید. حالا من روی این من میزنم. ببینید اینجا باید پوینت 1 و 2 رو مشخص کنم. مثلا من روی این قسمت میزنم و این قسمت. ببینید خیلی سریع واسه من یک کابل رو درست میکنه. حالا بقیه‌اش ببینید از همینجا S D G C X اینا، یعنی من باید اینا رو از روی کیبورد بزنم. مثلا اگه من S رو بزنم از روی کیبورد ببینید اون ضخامتش رو برای من بیشتر و کمتر میکنه. و هر کدوم از اینا یه کاری میکنم. مثلا اگه من دی رو بزنم این دامنش رو گسترش میده، مثلا بیشترش میکنه فاصله رو. اد پوینت هم که نقاط اینا رو میزنه و فیل کپس هم واسه جاهایی که ببینید سر و تهش اگه باز باشه من سی رو که بزنم یس بشه اون فیل کپس یعنی سر و تهش رو میپوشونه واسه من. و ایکس رو اگه بزنم که شو وایره که این به صورت وایر فریم بهم نشون میده اون سیگمنتاشو. بعد اینجا اگه میخوام یه کابل دیگه درست کنم واسه من یه آپشن دیگه ایجاد میکنه. میتونم یه دوباره یه کابل دیگه درست کنم، مثلا از اینجا تا این قسمت. دستم خود رفتش، یه بار دیگه من بزنم. ببینید از این قسمت تا اینجا یه کابل دیگه درست میکنم. میتونم دوباره کیو رو بزنم و ببینید یه چند بار میتونم این کار رو انجام بدم. دوباره خواستید یه کابل دیگه کیو رو میزنید و انتخاب میکنید. همینجوری پشت سر هم میتونید این کار رو انجام بدید. ببینید خیلی قشنگ با فرم‌های مختلف برای من این کار رو انجام میده. حالا اگه بخوام از روش درا استفاده کنم ببینید اینجا درا کابل که زده اینجا من میتونم ترسیمش کنم. اول باید روی آبجکت من کلیک کنم و شیفت A و اینجا درا رو بزنم و یه همچین ترسیمی رو انجام بدم. میبینید خیلی قشنگ واسه من این کار رو انجام. اینم از این. و اگه بخوام دوباره مثلا هر کدوم از این کابلا رو ویرایش کنم روی هر کدوم از اینا کلیک میکنم و دوباره شیفت A رو میزنم. ببینید از اینجا ادیت کابل رو میزنم، میتونم تنظیماتش رو تغییر بدم. متریال هم که میخواید بدید دیگه قبلا هم بهتون گفتم از همین قسمت میتونید. حالا این رنگش رو من اینو تیره تر کردم، این دیگه کاری نداره. و میتونید حتی متالیکش رو بالا ببرید و پایین ببرید و هر کدوم از اینا رو انجام بدید. ببینید رنگش هم تغییر میکنه. برای دیدن آموزشی بیشتر به کانال سر بزنید و اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و تو قسمت کامنت نظرتون بنویسید و تا یه ویدیوی دیگه فعلا.